میخوام راجع به بعضی از رسوم عروسی که چقدر میتونه عجیب و غیر قابل باور باشه صحبت کنم. مثلا اینکه یک عروس رو بدزدن تا بتونن باهاش ازدواج کنن، یا اینکه عروس و دوماد با استخوان‌های مرده ها ازدواج کنن. بله، این چیزا شاید برات یک جوک به نظر بیاد، ولی تو بعضی جاها واقعیت و حسابی هم جدی گرفته میشه. امروز قراره با هم بریم یه سفر به دور دنیا و ببینیم چیا پشت این رسوم عجیب و غریب عروسی هست. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. اولین مقصد ما هنده. توی بعضی از جوامع قبیله‌ای هند داماد اگر بخواد ازدواج کنه باید عروس رو بدزده. این رسم بیشتر تو روستاها رایجه و داماد باید عروس رو 1 سال تمام جای مخفی کنه. اگر موفق بشه تازه اجازه پیدا میکنه که باهاش ازدواج کنه. یعنی چی؟ یعنی عشق و شجاعت توی این قبیله ها باید با آدم روایی ثابت بشه. حالا تو فکر کن یک نفر رو 1 سال تمام مخفی کنی تا آخرش بهش برسی. انگار داستان از یک فیلم هندی بیرون اومده، ولی اینجا واقعا یه رسمه. اگه تو این دزدیدن موفق نشی، خب بگو خداحافظ. حالا بریم یه راست به آفریقا. تو بعضی از کشورهای آفریقایی شب عروسی یه جور دیگه است. تو شب زفاف عروس و دوماد تنها نیستن. یک زن مسن از فامیل کنار تختشون میمونه و بهشون کمک میکنه که کاراشون رو درست انجام بدن. این زن معمولاً زیر تخت میخوابه و مشاوره میده که چی کار کنن. بعد از اون صبح باید به فامیل گزارش بده که اوضاع چطور بوده. هدفشون اینه که مطمئن بشن همه چیز طبق برنامه پیش رفته و هیچ مشکلی نبوده. حالا تو فکر کن شب اول عروسیت یک نفر زیر تخت دراز کشیده باشه. یه رسم عجیب دیگه هم تو هند وجود داره که بهش میگن پاکاد و ویوا. توی این رسم خانواده ها پسرها رو میدزدن و مجبورشون میکنن با دختراشون ازدواج کنن. یعنی چی؟ یعنی اگر یه خانواده نتونه جهیزیه بده، یه پسر بیچاره رو بیخبر میدزدن و یهو وسط یه مراسم عروسی عجیب غریب میندازنش که مجبوره با یه دختر ناشناس ازدواج کنه. از اون بدتر این پسر حق اعتراضی هم نداره، چون رسم رو باید قبول کنه. اما این هنوز تموم نشده. توی جنوب هند یک رسم است که دخترها وقتی به سن بلوغ میرسن باید با دایی خودشون ازدواج کنن. این رسم به اسم مامان کالیانام شناخته میشه و توی مناطق کارناتاکا و تامیل نادو وجود داره. دلیل این رسم چیه؟ یه جوری میخوان اموال و دارایی‌های خانواده رو توی خودشون نگه دارن و ازش محافظت کنن. حالا تو فکر کن به محض اینکه بزرگ شدی باید با داییت ازدواج کنی. خیلی از دخترها توی این مناطق از بچگی با این سرنوشت روبرو میشن. حالا از هند میریم به چین، جایی که یکی از ترسناکترین رسوم عروسی رو دارن. عروسی روح. این رسم بیش از 3000 سال قدمت داره و اگه یه نفر قبل از ازدواج بمیره خانواده‌اش خیلی نگران میشن که روحش تنها بمونه. به خاطر همین اونا جسد اون فرد رو با جسد یک مرده دیگه ازدواج میدن. استخونهای عروس و دوماد رو از قبر در میارن و کنار هم میذارن تا توی دنیای بعدی هم تنها نباشن. این رسم هنوز تو بعضی مناطق چین انجام میشه و نشون دهنده باور عمیقشون به دنیای پس از مرگ. از چین بریم به اروپا، به کشور دانمارک. اینجا یه رسم جالب هست
که مخصوص مجردهای بالای 25 ساله. اگه تا 25 سالگی ازدواج نکرده باشی، تو روز تولدت یه عالمه دارچین میریزن رود. خانواده و دوستات حسابی بهت دارچین میپاچن که این رسم یه جوری شوخی با آدمهای مجرد محسوب میشه. این رسم هنوزم توی دانمارک رایجه و اگه سنت به 30 برسه و مجرد بمونی، به جای دارچین باید منتظر فلفل باشی. حالا شما خودتون رو جای این آدما بذارید. حاضرید مجرد بمونید و یه عالمه دارچین بخورید؟ دوباره برمیگردیم به هند. این کشور پر از رسومات عجیبه. تو بعضی از ایالت‌های هند دختری که منگلیک به دنیا بیاد، یعنی تولدش با یه موقعیت خاص از سیارات باشه، باید اول با یه درخت ازدواج کنه. بله، کاملا درست شنیدی، با یه درخت. این رسم برای از بین بردن بدشانسی‌ها و بلاهای انجام میشه که معتقدن به خاطر اون موقعیت خاص سیارات به زندگیش وارد شده. بعد از اینکه مراسم عروسی با درخت انجام شد، درخت رو قطع میکنن و دختر حالا اجازه داره با یه انسان ازدواج کنه. باور نکردنیه نه؟ ولی برای اونا یه رسم مقدسه. بریم سراغ کره جنوبی. توی این کشور یه رسم عجیب هست که شب عروسی داماد باید آماده باشه تا پاهاش کتک بخوره. اما چجوری؟ داماد رو روی زمین میخوابونن، پاهاشو میبندن و دوستاش با یه چوب یا حتی یک ماهی خشک به پاهاش میزنن. هدف از این کار چیه؟ اونا معتقدن که این کار باعث میشه که داماد برای شب عروسی قوی‌تر و آماده تر بشه. حالا اینکه چطوری زدن پاها باعث آمادگی میشه، خدا میدونه. در کلمبیا یک مراسم عروسی داریم که شاید در مقایسه با بقیه آرومتر باشه، ولی همچنان عجیبه. تو این رسم اگر عروس و دوماد توی روز عروسی با هم قهر کنن، باید جلوی همه به همدیگه هدیه بدن و آشکارا آشتی کنن. این کار با تبادل هدایای انجام میشه و نشون دهنده اینه که هیچ چیزی نباید خوشحالی روز عروسی رو خراب کنه. حتی اگه دعوا کنن، با این هدیه ها سریع قهر رو آشتی میکنند. فکر میکنید این رسوم عجیب از کجا میان؟ هر جامعه ای باورها و فرهنگ های خودش رو داره و شاید برای ما این رسوم عجیب به نظر بیان، ولی برای اونا خیلی با ارزش و مقدس هستن. خیلی از این رسوم بر اساس باورهای قدیمی و سنت‌های چند هزار ساله شکل گرفتن. مثلا توی چین مراسم عروسی روح از ترس تنهایی بعد از مرگ شکل گرفته. یا تو هند ازدواج با درخت به باورهای نجومی و تأثیرات سیارات برمیگرده. البته منتقدایی هم هستن که میگن این رسوم خیلی غیر منطقی هن و حتی بعضی وقتا میتونن جلوی آزادی و حقوق افراد رو بگیرن. مثلا تو هند ازدواج اجباری دخترها با داییشون به خاطر حفظ اموال خانوادگی میتونه باعث شه خیلی از دختران نتونن آزادانه تصمیم بگیرن. به هر حال توی دنیا همیشه نظرات مختلفی درباره این چیزا وجود داره و با گذشت زمان ممکنه خیلی از این رسوم تغییر کنن. اگه به این رسوم عجیب دقت کنیم، میفهمیم که دنیا پر از تنوع و تفاوت‌های فرهنگیه. هر جایی از دنیا داستان‌های خاص خودش رو داره و این تفاوت هاست که شناختن دنیا رو جذاب میکنه. این رسوم عجیب شاید برای ما شگفت‌انگیز باشن، ولی برای مردمی که توی اون فرهنگ زندگی میکنن نشانه ای از هویت و تاریخشونه. اینکه هر قوم و قبیله‌ای چطور به عشق و ازدواج نگاه میکنه خود نشون دهنده تنوع افکار و احساسات انسانی است. میخوام نظرات شما رو درباره این رسوم عجیب عروسی بدونم.
آیا شما هم رسوم خاصی در فرهنگ خودتون دارید که به نظرتون جالب یا عجیب باشه؟ آیا به این رسوم احترام میذارید یا فکر میکنید که باید تغییر کنند؟ نظرات شما میتونه به ما کمک بکنه تا دیدگاه‌های بیشتری نسبت به فرهنگ‌ها و رسوم مختلف داشته باشیم. به یاد داشته باشید که عشق و ازدواج در هر فرهنگ و جامعه‌ای معنی خاص خودش رو داره و با احترام به این تفاوت‌ها میتونیم دنیای زیباتری بسازیم. در دنیای امروزی که خیلی از رسوم قدیمی در حال فراموش شدن هستند، ارزشمنده که به این رسوم نگاه کنیم و از تجربیات گذشتگان بهره ببریم. امیدواریم این سفر به دور دنیا و بررسی رسوم عروسی برای شما جذاب بوده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتید، برای حمایت از ما هر دو کانال داستان‌های جهان رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچ وقت از رازهای جدید و داستان‌های شگفت‌انگیزی که جای گفته نمیشه جا نمونید. در ضمن اگر موضوع خاصی مد نظرتون هست، توی قسمت کامنت ها بنویسید تا با هم بتونیم به کشف این داستان ها بپردازیم.